پارچه سازی فقط مخصوص کارگاه‌های حرفه‌ای نیست. با رگه دوزی و نرودوزی میتونی از یک تکه پارچه ساده یک کار خاص و ویژه بسازی و لباست رو منحصر به فرد بکنی. امروز میخوام توی این آموزش قدم به قدم از پایه تا اجرا این دو تا تکنیک رو بهت آموزش بدم. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این آموزش تا انتها همراه من باشید. برای رگه دوزی دو تا روش وجود داره. روش اول این که شما میاین جای رگه ها رو روی الگوتون مشخص میکنین. شما الگوتون رو آماده کردین، مدل سازیاشو انجام دادین، حالا میاین و جای رگه ها رو مشخص میکنین. مثلا من میخوام روی سرشانه از اینجا تا اینجا 4 تا رگه داشته باشم. این علامت ها رو میزنم تا پایین به صورت یک خط صاف امتداد میدم، برششون میزنم و بعد بین برش ها عوضمان میدم. حالا چقدر عوضمان میدم؟ شما مثلا میگین من میخوام وقتی که رگه ها رو دوختم در نهایت بین رگه هام 1 سانتی متر فاصله داشته باشه. شما باید بین عوضمان 1.5 سانتی بدین، چون 1.5 سانت عوضمان 1 سانت به شما در نهایت فاصله بین رگه هاتون میشه. الگوتون رو که عوضمان دادین، همه کاراشو که کردین، آماده که شد، روی پارچه میذارید و برش میزنید. ولی من این روش رو انجام نمیدم. معمولا توی خیاطی تا 2 میل خطا یک چیز غیر قابل انکاریه و شما وقتی هم که بخواید توی فنی حرفه‌ای آزمون بدین برای مدرک گرفتن، تا 2 میل خطا قابل قبوله. مثلا یه یقه میدوزین، حالا یه لباسی میدوزین، 2 میل خطا پیدا میکنه، تا اون قابل قبوله. یعنی اینکه این 2 میل رو، چون کار دسته، رگه دوزی کار دسته، پس 2 میل خطا رو ما میگیم داریم. حالا فرض کنید شما 5 تا رگه دارین، 5 تا 2 میل میشه 1 سانتی متر. وقتی که شما لباستون رو برش زدین، الگوتون رو عوضمان دادین، برش زدین، 1 سانتی متر سمت راست، 1 سانتی متر سمت چپ شما خطا دارید که در نهایت میشه 2 سانتی متر و لباس شما میبینید اون اندازه ها با اون اندازه هایی که در ابتدای کار گرفتین هماهنگ نیست. پس بهتره که قبل از اینکه بخوایم الگو سازی رو انجام بدیم، پارچه سازیمون رو انجام بدیم. رگه دوزی یکی از مباحث اصلی و پایه پارچه سازیه. پس میام جای رگه ها رو روی پارچه مشخص میکنم. ببینید این پارچه من میخوام بالا تنه جلو رو برش بزنم. میام و مشخص میکنم یک مقدار، حالا ممکنه رگه ها قسمت های مختلف باشه، اون قسمتی رو که میخوام رگه براش بدوزم حجم پارچه‌ش رو مشخص میکنم. میام و میگم من میخوام رگه اولم اینجا باشه. حالا بسته به اینکه الگوی شما روی دلای باز باشه، روی دلای بسته باشه، یعنی به جلو باز و جلو بسته بودنش کاری به اینا ندارم. اینکه حالا الگوتون رو مثلا اگر جلو باز باشه از لبه پارچه باید فاصله بدین، اگر که جلو بسته باشه روی دلای بسته بذارین. اینها رو که دیگه باید رعایت بکنین. حالا میگم من میخوام اولین رگه من اینجا باشه. میام الگوم رو قشنگ به موازات و راسته پارچم میذارم، علامت میزنم روی پارچم. اینجا میخوام رگه اولم باشه. حالا میگم میخوام بین رگه هام 1 سانتی متر فاصله باشه. پس میام قبل از اینکه الان که میخوام علامت بزنم بین خطوطم 1.5 سانت فاصله میذارم، چون گفتم 1.5 سانت فاصله به شما یک رگه‌ای میده که بینش حدوداً 1 سانت فاصله است. گفتم تا 2 میل خطا هم ممکنه داشته باشیم. پس ببینید الان من تعداد رگه‌ها که 4 تاست رو 4 تا خط کشیدم و بینشون هم 1.5 سانت فاصله گذاشتم. اگه خواستید بین رگه هاتون اینجا رگه هاتون که در نهایت دوختین 0.5 سانت فاصله باشه، شما فاصله این دو تا خط رو 1 سانت میدین. یه 0.5 سانت همیشه بیشتر فاصله میدید. خب جای رگه ها مشخص شد. پس ببینید پارچه من الان پارچه خامه، فقط میدونم مثلا این متراژ از عرض یک مقدار بیشتر. ببینید اگر بخوام در نظر بگیرم مثلا در حالت عادی این مقدار شما پارچه احتیاج دارین برای دور تا دور لباسون، یه مقدار بیشتر 5 سانتی متر 10 سانتی متر بیشتر برش میزنیم، بستگی به تعداد رگه ها. پارچه سازیمون رو انجام میدیم و بعد الگومون رو روی پارچه میندازیم. خب حالا این خطوط رو به صورت خط کاملا صاف، اگر برای قسمت جلوی لباسه موازی با راستای پارچتون، موازی با راستای ترکی پارچتون میان و خطوط رو میکشید. حالا میان این دو سر رو به این صورت میگیرید. میتونید اگر که سختتونه، اگر پارچتون پارچه سوریه، میتونید اول اتو بزنید بعد دوخت بزنید. به این صورت میذارم زیر پایه چرخ،
حتما باید از نخ همرنگ استفاده کنید، ولی من برای اینکه توی تصویر دیده بشه دارم از نخ سفید استفاده میکنم. میذارید و دوخت نیش میزنید. حالا دوخت نیشتون دیگه حالا شما بستگی به قلق چرختون داره، تمرکزتون روی سوزن باشه، روی پایه باشه. میتونید از پایه نیش دوزی، از پایه رگ دوزی استفاده بکنید، با پایه معمولی هم میشه. این دوختی که میزنید باید سر تا سر یک دست باشه. اگر موقع دوختتون از این قسمت زد بیرون یا احساس کردین دوختتون خرابه، نمیتونید فقط همون تکه رو بشکافید، باید کل مسیر رو بشکافید، از اول بدوزید. پس همون ابتدای کار دقت لازم رو داشته باشین. من الان سوزنم وقتی که روی پارچه فرو بیاد به اندازه حدوداً 2 میل از این لبه فاصله داره و دوختش رو انجام میدم. درجه دوختتون رو بهتر از درجات دوخت عادیتون یه مقدار بزرگتر کنید. مثلا اگر همیشه با 2.5 دوخت میکنید، این دفعه با 3 دوخت بزنید. برای دوختن به هیچ عنوان پارچه رو نمیکشیم، چون اگر پارچه رو بکشیم احتمال داره که بعد از دوختمون لیویردار بشه رگه هامون. ابتدای کار رو محکم میکنید و تا پایین رو میدوزید. ببینید رگه ها باید از سمت روی پارچه دوخته بشه. دوباره این رو میذارم و رگه بعدی رو میدوزم. به همین ترتیب هر تعداد رگه‌ای که داریم دوختش رو انجام میدیم. بعد از اینکه دوختش رو انجام دادیم باید تکنیک اتوکاریش هم رعایت کنیم. دوختا رو انجام میدم، میریم برای اتوکاری. موقعی که میخوام رگه ها رو اتو کنم باید خیلی حواسم باشه که رگه ها رو به یک سمت نخوابونم. رگه ها باید همینطور به صورت ایستاده باشن. توی مرحله بعد یک مدل رگ دوزی رو بهتون آموزش میدم که رگه ها به یک سمت میخوابن، ولی توی این مدل رگ دوزی که شما رگتون خیلی باریکه و به فاصله 1-2 میل از لبه کاره، نباید رگه ها به سمتی بخوابه. خب قسمت جلوی لباسم رو گفتیم اینجا یک فضاییه که الگو رو بذاریم. این قسمت جلو رو فیکس میکنم روی میز اتو یا روی حالا سطحی که دارم اتو کاریم رو انجام میدم. یه مقدار کم، خیلی کم، یه کوچولو این رو میکشم. میخوام رگه ها باز بشه. موقع کشیدن یک دست میکشم که فاصله بین اینها موجدار نباشه. خوب که صاف شد و این فاصله رو دوست داشتم، حالا از بالا یه بخار میدم. حالا با 2 انگشتم به این صورت بین رگه ها رو میکشم تا هم خنک بشه هم بهش فرم بدم زمانی که حرارت داره. و بعد اجازه میدم تا خنک بشه. در نهایت رگه ها به این صورت میشه. گفتم شما حتما باید نخ همرنگ استفاده کنید و پارچه سازی با کمک رگ دوزی رو ما اینجا انجام دادیم. وقتی که فاصله بین این رگه ها رو اندازه زدم، تقریبا 1 میل بود. ببینید گفتم تا 2 میل خطا ممکنه داشته باشه، چون کار دسته، کار ماشینی نیست. پس شما برای همین گفتم که نیایید عوضمان بدین روی پارچتون، چون هر کاری کنین شما 1 الی 2 میل رو، مخصوصا اگر مبتدی باشین که حتی ممکنه بیشتر از 2 میل شما خطا داشته باشین. پس اول پارچه سازیتون رو انجام بدین، بعد الگو رو روی پارچه بذارید و برش بزنید که دیگه مطمئن باشین. الان دیگه این الگو آماده است که اینجا قرار بگیره و به این صورت میتونم بذارم و برش بزنم. خب بریم برای آموزش دومین مدل رگ دوزی. مدل دوم رگ دوزی که میخوام بهتون آموزش بدم بهش نرو دوزی هم گفته میشه. نروها با رگه ها هم از لحاظ دوختی و هم از لحاظ ظاهر کار یک مقدار با همدیگه متفاوت هستن. شما همون کارهایی رو که برای رگه ها میکردین برای مرحله اولی نرو هم باید انجام بدین. یعنی مشخص کنین اولین نروتون کجا میخواد باشه، الگوتون رو روی پارچه بذارین، جاشو مشخص بکنین. همون کاری رو که برای رگه ها انجام دادیم برای نرو هم انجام میدیم، با این تفاوت که گفتیم بین رگه ها
این فاصله 1.5 میگذاریم که یک فضای 1 سانتی بین رگه ها رو به ما بده. ما بین رگه ها دیگه بیشتر از 1 سانت نمیخوایم فاصله باشه. پس نهایت فاصله که بین رگه ها میدیم 1.5 سانته که یک فضای 1 سانتی بین رگه ها ایجاد بشه. اما بین نروها باید فاصله بیشتری بذاریم. بسته به این که میخوام نروها به هم نزدیک باشن یا از هم دور باشن، بین 2 تا 3 سانتی متر میتونیم بین این خطوط فاصله بذاریم. الان اگر شما 2 سانتی متر بین خطوط فاصله بذارین و با اندازه دوختی که من بهتون میگم انجام بدین، نروها تقریبا به هم دیگه میچسبن. بهتون توصیه میکنم که اول روی یک تکه پارچه با فاصله های دلخواه این نروها رو دوخت بزنید، ببینید کدوم فاصله رو دوست دارید، بعد روی پارچه اصلیتون اجراش کنید. نکته بعدی این که نروها رو تا پایین نمیدوزیم. مشخص میکنیم که این نروها میخوان تا کجای لباس ما باشن، مثلا 20 سانتی متر، 30 سانتی متر، تا خط کمر، تا خط واسن، هر چقدر که خواستیم میایم و علامت میزنیم. حالا شروع میکنم به دوختن. مثل رگه دو سر این خط رو میگیرم و زیر پایه چرخ میذارم. اما نکته‌ای که داره اینه که ما برای رگه 1 الی نهایتاً 2 میل از این لبه فاصله داشتیم، ولی الان کامل زیر پایه چرخ میذارمش به طوری که این لبه پایه با لبه پارچه که تا زدم مماس باشه. الان این لبه و این لبه پارچه با هم دیگه مماسن و به صورت یک خط صاف میدوزم. درجه دوختم رو روی 3 میذارم. نه از قسمت جلو و نه از قسمت پشت نمیکشم پارچه رو، فقط با دستم، با انگشتای دستم به این صورت مهارش میکنم که لیویردار نشه و کش نیاد. خب تا این خطی که علامت زدم رو میدوزم، سرقائمه میزنم و تا اینجا تمام. ببینید تفاوتش رو با رگه دوزی. شما میتونید این دوخت رو تا پایین هم ادامه بدین، ولی دیگه اسمش نرو نیست. اون هم یه مدل رگه دوزیه، ولی خب رگه دوزی که بیشتر شبیه پیلی میمونه که حالا توی مرحله بعدی اون مدل رگه دوزی هم بهتون میگم. خب حالا میایم سراغ دوخت نروی بعدی دوباره به این صورت. حالا باید دقت کنید که این قسمت زیری، چون دوخت ما یه دوخت پهنی بود، این قسمت زیری زیر پایه چرخ شما نیاد. پس بهتره که بعدی رو برعکس بکنم و بدوزم. یعنی چی برعکس کنم؟ یعنی نه از بالا به پایین دوختم، نه از پایین به بالا میدوزم که این تکه اضافه رو ببینم و زیر دوختم نره. دوباره دوختتون رو ابتداشو محکم میکنید و میدوزید. خب برای بعدی دوباره این دو سر خطی رو که علامت زدم و میگیرم و میدوزم. حالا اگر اینجوری بدوزم، ببینین این زیر رو نمیبینم چه اتفاقی داره میفته. ببینین اینجا جمع شده، ممکنه بره زیر دوخت. پس از سمتی میدوزم که ببینم دارم چه کار میکنم. و مثل مرحله قبلی تمام این خطوطی رو که مشخص کردم و دوخت میزنم. ببینید به این صورت میشه و این پایین شبیه پیلی مانند میشه. شما باید تمام این نروها رو به یک سمت بخوابونید و اتو بزنید. اتوکاریش با پیلی با رگه فرق میکنه. پس میخوابونم به یک سمت و یه اتوی ساده میزنم و پایین هم فرم پیلی پیدا میکنه. خب بعد از اینکه اتوکاری انجام شد، نروها به این صورت در میاد. برای اتوکاری توجه بکنید که شما برای دو سمت لباستون خواب نروها باید خلاف جهت هم باشه. یعنی اگر شما این سمت رو به سمت پهلوها خوابوندین، اون سمت هم باید نروها رو به سمت پهلو بخوابونید. ببینین تفاوتش رو با رگه دوزی. رگه دوزی یک رگه بسیار باریکه، ولی اینها حالت پیلی مانند پیدا میکنه. شما میتونین رو تا پایین هم امتداد بدین. حالا ممکنه شما بگین که من میخوام پهنای این نرو بیشتر باشه. خب برای اینکه پهنای اینها بیشتر بشه، شما باید فاصله بین خطوطتون رو بیشتر بکنین. من اینجا 2 سانتی متر فاصله گذاشتم، اینجا 2.5 سانتی متر فاصله گذاشتم. علاوه بر این که پهنای خطوطتون رو بیشتر میکنین، فاصله سوزنتون با لبه کارتون هم باید بیشتر بشه. این برای زمانیه که میخواین نروها پهن‌تر باشه و به هم چسبیده باشن. اگر که میخواید نه نروها همینقدر باریک باشه ولی اینجوری به هم دیگه چسبیده نباشن و فاصله بینشون باشه،
باز شما فاصله بین خطوطتون رو بیشتر میکنید، ولی دوباره برای دوختش مثل این عمل میکنید. یعنی فاصله سوزنتون تا لبه به اندازه همین یک پایه باید باشه. مدل های مختلف رو روی تکه های پارچه امتحان بکنید، ببینید هر کدوم مد نظرتونه اونو امتحان بکنید روی پارچه اصلیتون. خب حالا میخوام یک مدل دیگه نرودوزی یا رگ دوزی رو بهتون بگم که تزیینش متفاوته و در واقع یک نوع پارچه سازی خیلی پیشرفته تری میشه. خب میام و این دو لبه خط رو میگیرم مثل همیشه و دوخت میزنم، اما برای دوختش دیگه نمیام سوزن رو جوری بذارم که مماس با این لبه باشه. فاصله این دوتا خط رو پیدا میکنم، سوزن رو میذارم نصفش. ببینید من علامت زدم نصفش رو، حدودای نصف تقریبا. الان اینجا نصف این فاصله است. ببینید با قبلی متفاوته. قبلی این پایه چسبیده بود به این لبه. الان مثل مراحل قبلی دوختم و انجام میدم. ببینید پهن‌تر شد، نسبت به این پهن‌تره و تا پایین هم دوختم. دوباره بعدی هم همینطور، همین کاری که برای قبلی کردیم از این سمت میدوزم که جلوی چشمم باشه، ببینم دارم چه کار میکنم، پارچه رو درگیر نکنم و سایر خطایی که علامت زدم رو میدوزم. برای اتوکاری اول این رگه ها رو به هر سمتی که تمایل داشتم میخوابونم و اتو میزنم. حالا میشه این نروها رو یه مقدار حالت داد که دیگه انقدر ساده و معمولی نباشن. حدوداً هر چقدر که خواستین 8 سانتی متر 9 سانتی متر بیاید پایین، اینا رو در جهت مخالفش. ببینین الان خواب اتو به این سمت، من دارم اینا رو از جهت مخالف میخوابونم. این تیکه رو این زیر کوچولو کوچولو زان فیکس میچسبونم و در جهت مخالف من اینها رو قرار میدم و اتو میزنم. فقط همین تیکه رو، فقط همین یه قسمت رو، همه رو نه. ببینین این شکلی میخوام در نهایت بشه. اینجا رو کوچولو کوچولو زان فیکس میچسبونم. دوباره بعدی رو خیلی کم میتونید دوختم برید، ولی دوخت رو من دوست ندارم چون مشخص میشه از روی کار. خب حالا اینها رو ببینید میخوام در خلاف جهت هم دیگه. ببینید این رو برمیگردونم سر جای خودش، اتو میزنم. خب حالا این رو به این سمت اتو میزنم. دوباره یه مقدار میام پایین تر، دوباره به همین ترتیب اینجا رو میتونم زان فیکس بچسبونم. حالا دیگه من چون فیلم طولانی میشه فقط اتو میزنم. بعد از اتو کاری رگه ها یا نروهای شما به این صورت در میاد و یک حالت موجدار و بسیار زیبایی داره که روی انواع شمیزها، جلوی شمیزها شما میتونین این تکنیک رو استفاده کنین. فقط حواستون باشه وقتی زان فیکس استفاده میکنین کم استفاده کنین که اینجوری مثل من لک روی پارچه‌تون نیفته. اگر که این مدل پارچه سازی ها رو دوست داشتین، امروز 3 مدل پارچه سازی بهتون آموزش دادم. اگر دوست داشتین آموزش های پارچه سازی رو توی کامنت ها مطرح بکنین تا بتونم نمونه های بیشتری رو بهتون آموزش بدم و اگر این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنید و لطفاً این ویدیو رو هایپ بکنید تا در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره.